مسئله 231. این مسئله میگه که به لبه یک سبد بسکتبالی یه نیروی 47 پوندی وارد میشه. توی نقطه آ گشتاور این نیروی 47 پوندی رو حول نقطه او پیدا کنید، حول نقطه بی پیدا کنید و روی خط افق هم نقطه رو پیدا کنید که گشتاور این نیرو حول اون نقطه 0 بشه. خب برای اینکه گشتاور نیرو حول نقطه او پیدا بکنیم، اول میایم و این نیرو رو تجزیهش میکنیم. برای تجزیه کردنش لازمه که این زاویه رو پیدا بکنیم. این زاویه رو هم از روی نسبت‌های مثلثاتی میشه پیدا کرد. تانژانت تتا میشه نسبت ضلع مقابل به مجاور. پس میتونیم تتا رو حساب کنیم. 4 تقسیم بر 3 تانژانت معکوسش میشود 53 و 1/10 درجه. خب حالا اگر f رو تجزیهش بکنیم، مؤلفه افقیش میشه f کوسینوس تتا و مؤلفه عمودیش میشود f سینوس تتا. خیلی گشتاور این نیرو رو حول نقطه او بریم پیدا کنیم. برای اینکه حول نقطه او گشتاور رو پیدا بکنیم دقت بکنید. نیروی f کوسینوس باعث گشتاور پادساعتگرد میشه و نیروی f سینوس باعث گشتاور ساعتگرد میشه. اگر ما علامت مثبت رو برای ساعتگرد حساب بکنیم، میتونیم گشتاور رو حول نقطه او به این شکل بنویسیم. بگیم که مقدار نیروی F سینوس تتا، F رو داریم 47 پوند ضرب در سینوس 53 و 1/10 ضرب در بازو فاصلش. گشتاورش هم که ساعتگرد علامتش مثبت میذاریم. ضرب در بازوش فاصلش میشود 28 و 36 اینچ. 28 و 36 جمعش میشه 64 اینچ. پس ضرب در 64 اینچ تقسیم بر 12 هم میکنم که این اینچ ها رو تبدیل کرده باشم به فوت. به خاطر اینکه میدونید هر یک فوتی 12 اینچ هست. برای همین من برای اینکه اینچ رو به فوت تقسیم کردم به 12. خب این گشتاور f سینوس منهای، چون گشتاور f کوسینوس پاد ساعت گرده هست، برای همین از علامت منفی استفاده کردم. گشتاور f کوسینوس میشه 47 ضرب در کوسینوس 53 و 1/10 ضرب در فاصلش تا نقطه او، یعنی این فاصله می شود 10 فوت. پس ضرب در 10 و میتونیم با حساب کردن این عبارت مقدار گشتاور این نیرو رو حول نقطه او به دست بیاریم. حساب کنیم 47 ضرب در سینوس 53 و 1/10 ضرب در 64 تقسیم بر 12 منهای 47 ضرب در کوسینوس 53 و 1/10 ضرب در 10 میشه منهای 81 ممیز 74 پوند فوت. چون علامتش منفی در اومده به این معنیه که گشتاور این نیرو حول نقطه او یک گشتاور پاد ساعتگرد هست، یعنی کانتر کلاکوایز هست. یک گشتاور پاد ساعتگرد هست. ما چون علامت ساعتگرد رو مثبت در نظر گرفتیم. خب این گشتاور حول نقطه او. گشتاور حول نقطه B بریم پیدا بکنیم. گشتاور حول نقطه B اگر بخوایم پیدا بکنیم با همین علامت ساعتگردی که مثبت در نظر گرفتیم، خب F سینوس حول نقطه B ساعتگرد، F کوسینوس هم حول نقطه B ساعتگرد. پس این دوتا برای نقطه B بایستی با هم جمع بشن. می شود 47 ضرب در F سینوس رو اول بنویسیم، ضرب در سینوس 53 و 1/10 ضرب در بازو فاصلش این رو در نظر میگیریم 28 اینچ. میتونیم تقسیم به 12 بکنیم که تبدیل بشه به فوت، به اضافه با 47 ضرب در کوسینوس 53 و 1/10 ضرب در فاصلش رو هم داریم 12 اینچ و ضرب در 12 یا ضرب در 1 تبدیل بشه به فوت و میتونیم این مقدار رو الان حساب کنیم. 47 ضرب در سینوس 53 و 1/10 ضرب در 28 تقسیم بر 12 به اضافه 47 ضرب در کوسینوس
53 و 1 دهم می شود 116 پوند فوت. این هم گشتاور نیرو حول نقطه B. خب حالا برای اینکه بفهمیم که روی محور افق توی چه نقطه‌ای گشتاور صفر هست، گشتاور اگر از یه نقطه بگذره صفر میشه، نیرو اگر از این نقطه بگذره گشتاور به ما نمیده، یعنی این نقطه رو عملا میخوایم به دستش بیاریم. برای پیدا کردن این نقطه بایستی فاصلش رو از مثلا محور O پیداش بکنیم. خب میتونیم توی این مثلثی که الان زاویهش رو داریم دیگه 53 و 1 دهم درجه هست و این ارتفاع رو هم داریم، میتونیم بیایم و این فاصله محل نیرو تا نقطه مورد نظر خودمون رو پیدا بکنیم. اسم این فاصله رو بذاریم مثلا x. خب تانژانت 53 و 1 درجه میشه نسبت ضلع مقابل که هست 10 فوت به ضلع مجاور، اسمشو بذاریم x. پس میتونیم از این رابطه x رو به دست بیاریم. x میشود 10 تقسیم بر تانژانت 53 و 1 دهم میشه 7 و نیم. پس 7 و نیم فوت از محل F اگر به سمت چپ بریم میرسیم به نقطه ای که اونجا گشتاور صفر هست. خب این فاصله این تیکه چقدر هست؟ این تیکه یه 28 اینچ، یه 36 اینچ که شد 64 دوازدهم به اصطلاح فوت میشه دیگه. 64 تقسیم بر 12 میشه 53 دهم، یعنی 53 دهم فوت هست این فاصله. پس میتونیم بگیم که 7 و نیم منهای 53 دهم اگر بکنیم مقدارش میشود 2 و تقریبا 2 و 16 صدم، چون این 5 × 33 هست، 2 و 17 صدم، 2 و 16 صدم. پس میتونیم اینجوری بگیم که 2 × 17 فوت از نقطه O به سمت چپ، از نقطه O به سمت چپ اگر بریم این فاصله x پریم اینجا به دست میاد، یعنی x پریم میشه 2 × 17 پوند از نقطه O به سمت چپ. این نقطه‌ای هست که نیروی F ازش میگذره و باعث میشه که گشتاور حول این نقطه صفر بشه.